سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما به جنوب ایران اومدیم، به جزیره زیبای کیش کنار خلیج همیشه فارس زیبا. اینجا ساحل مرجان هستش، یکی از جاهای دیدنی کیش که خواستیم تو این ویدیو بهتون نشون بدیم و معرفی کنیم. پیشنهاد میکنم که مثل همیشه تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. راجع به قیمت تفریحات کیش بهتون بگم. خب جزیره کیش بیشتر تفریحاتش دریایی هستش، مثل پاراسل، فلای بورد، شاته، غواصی، گشت با حالا قایق و کشتی که بیشتره. قیمتا رو که من نگاه میکردم برای هر نفر تقریبا بین 300-400 هزار تومن تا نهایت 800 1 تومن بود بیشترشون. حالا بالاتر هم داره ولی بیشتر قیمتا تقریبا بین حالا 400 تا 800 1 تومن بود. حالا به دلار هم بخوام بگم بین 6 تا حدود 15 دلار که قیمتا به دلار میگم مخاطبای خارجی متوجه بشن. خیلی هم کلوپ به قولی دریایی داره که میتونید استفاده کنید. یکی از این کلوپ های دریایی هم دقیقا همینجا هستش.
همونطور که داری خودتونم میبینید ساحل مرجان واقعا ساحل خوبیه. حتما بیاین اگه جزیره کیش اومدید و استفاده کنید و لذت ببرید. الان تقریبا دارم ویدیو میگیرم، حدود ساعت 1-2 بعد از ظهره. غروب اینجا زمانی که آفتاب داره غروب میکنم خیلی قشنگه. بهتره که یه سکانسی هم یه تیکه‌ای هم از غروب خورشید براتون بذارم که غروب خورشید ساحل مرجان هم ببینید.
دوستای عزیزم، همراهان همیشگیمون، خیلی ممنونم که این ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونم که همیشه هم ما حمایت میکنید. منتظر کلی ویدیوهای جذاب و جالب از جزیره کیش باشید. راجع به این ویدیو هم نظرتون رو مثل همیشه به ما در قسمت کامنت ها بدید. امیدواریم هر جایی هم که هستید شاد و سلامت باشید. مواظب خودتون باشید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.